شعری شاعر خلقی ازبک عبدالله آریپov ازبکستان. شعر می گویم به نامت کشورم، هستی بمانند بهرم جاویدان. شاعران بنموده توصیف وطن، شهرتش سازند بالا در جهان. شعر آنها می برآرد بال و پر، می کند پرواز بر کنج و کنار. گرچه همچون داستانی ناتمام، می نمایی در نظر زیبا دیار. لیک عاجز ماند در وصفت قلم، ازبکستان ای دیاری دلکشم. نیست هرگز در سرم یادی بهشت، من نجویم هیچگاه باغ ایرم. یا و گویی بهر من بیگانه است، کی مصلا گویم او رانم قلم. گشته مفتون بهاری پرگلت، وصف تو استاد عالم جان نمود. با سرود و داستانهای غلام، شهرتی تو باز هم بالام بشد. نام و تاریخ تو باشد جاویدان، ازبکستان ای دیار دلستان. هرگهی بگذشته ات آرم به یاد، می شود بر چشم دیروزت پدید. از گذشتت من نسازم افتخار، می رسد بر خاطرم دوری شدید. گر رود از رفتگانی من سخن، یاد آرم هر یکی را با سپاس. رازهای اختران افشا شدن، عاقبت در جدول اخترشناس. لیک با شمشیر قاتل کنده شد یک سر از تن، همچو خورشید از سما. اشک چشمان اولوغبک این زمان، می دهد مانند اخترها جلا. داری تو فرزندهای نامدار، ازبکستان ای دیاری مهربان. عصرها چون کاروانها بگذرند، کرده زیبایی و نقص خود عیان. نسلهای گشته سرسام بگذرند، با فراق زادگاهی مهربان. در دیاری سحرداری امریکا، حالیا کالومب اندر خواب بود. لیک بیرونی چراغ عقل وی، برد او را سوی مقصدهای خود. حصه تو بود در کالومب هم، ازبکستان ای دیاری محتشم. دید اگر عالم جهانگیری زیاد، راه آنها سوی قبرستان بشد. از میان شاعران ای دوستان، از جهانگیران ولی افزون نبود. شاعر با شعر 5 عصری رسا، می کند تسخیر قلب آدمان. تیمور ار با تیغ خود نگرفته بود، با قلم بگرفت علیشیر آن مکان. مست آوازی هزارت شد جهان، ازبکستان ای دیاری بی خزان. یاد کردم من بزرگان را، ولی بهر آنها هم بزرگان بوده اند. خلق من هستی تو در عالم بزرگ، با تو هستم پرتوان و سربلند. آن تو بودی که به فرزندان خود، نان خود را دادی و کردی کلان. روی دوش خود گرفتی خلق من، بار آنها را که می آمد گران. خلق من گردیده بر من جان و تن، ازبکستانم شدی مادر وطن. از سرت بگذشت دوری بی شمار، دوره اسلام هم شد پشت سر. ناکس و نادان به خاکت پا نهاد، تا کند خلق تو را زیر و زبر. چنگیز خونخوار خونت را بریخت، خواست تا گردی تو بی نام و نشان. لیک گشتی چون سمندی بادپا، دور کردی سد خود را جاویدان. چون سمندی بادپا می پرورم، ازبکستانی عزیزم کشورم. در سرنوشتت بوده است گاه خون خوردی و گاه خوردی شراب. آنقدر بودند بدخواهان تو، آنقدر کردند بهرت انقلاب.
چاره ها می جوستی در میدان جنگ، رفته دودی آهی سردت تا سما. خون سرخی مرده فرزندان تو، کرد الوانی شبانی تیره را. بهر تو خون خورده ام من هم بسا، ازبکستان ای دیاری با صفا. لیک عالم لحظه آرام نیست، صلح و محنت جنگجوی را دشمن است. کردن آرام با تیر و تفنگ، دشمنی بدخواه تو آمد به شست. لحظه صابر رحیم افتاده بود، نزد دلسیک خونی من هم ریخت. ای وطن فرزند تو بود جان فدا، خاک دشمن را نهایت بیخت. از تو باشد شهرتی من، شان من. ازبکستان کشوری رخشان من. شامگاهی تیره ماه دیدم یکی، از پسی تیریزه می کردی سراغ. آن تو بودی کشوری دهقان من، سینه ات را می گشادی تو فراخ. گفتی بینگر باز باران می زند، پخته در صحرا ولی ناچیده است. بهر امدادت همی خواندی مرا، احتیاجی داشتی حالا به دست. رفتی و بردی ز من صبر و قرار، ازبکستان ای دیاری زرنثار. رفته همچون آفتابی پر ضیا، بر سری فرغانه گردی نوردار. یا که تو گلخن گریزان می کنی، همچو چوپان ها به تاریک ایثار. صبحدم با نورهای خویشتن، یا چو عابد می نویسی داستان. یا که تو مانند عبدالله حبیب می گشایی از دل